توی این سوال یک تیر داده شده که سطح مقطع تیر مشخص هست. این تیر توی دو تا نقطه دو تا نیروی 25,000 پوندی داره بهش وارد میشه. صورت سوال میگه ماکسیموم تنش کششی و فشاری رو توی تیر توی مقطع BC پیدا کنید. خب برای اینکه ماکسیموم تنش رو پیدا کنیم میدونیم که تنش از رابطه MC آیون به دست میاد. این تیر تحت خمش قرار میگیره به این شکل. پس لازمه که توی مقطع BC خمش رو به دست بیاریم. خب مقدار گشتاور چقدر هست توی مقطع BC؟ برای اینکه مقدار گشتاور رو به دست بیاریم ابتدا عکس‌العمل تکیه‌گاه ها رو به دست میاریم. چون تیر کاملا متقارن هست پس عکس‌العمل تکیه‌گاه های سمت چپ و راست مقدارش 25,000 PSI میشه و اگر دیاگرام نیروی برشی رو ترسیم بکنیم دیاگرام نیروی برشی به این شکل میشه 25,000 پوند میره بالا، بعد توی این نقطه 0 میشه، توی نقطه C 25 تا میاد پایین و بعد به سمت 0 میره. این میشه دیاگرام نیروی برشی یا دیاگرام V. و اگر دیاگرام M رو ترسیم بکنیم دیاگرام M یا گشتاور خمشی میشه سطح زیر دیاگرام نیروی برشی. خب توی نقطه B سطح زیر نمودار میشه چقدر؟ میشه 25,000 ضرب در 20. پس مقدار گشتاور خمشی توی این نقطه میشه 25,000 ضرب در 20 و بعد دیگه هیچ سطحی بهش اضافه نمیشه، همونجور که ببینید سطح صفره تا به نقطه C که میرسه به صورت منفی این سطح کم میشه ازش و برمیگرده پایین. پس گشتاور خمشی توی مقطع BC توی این مقطع همه مقطع مقدارش هست 25 ضرب در 20 25,000 ضرب در 20 کیلو پوند اینچ. 25 ضرب در 20 کیلو پوند اینچ. خب پس این مقدار گشتاور خمشی توی هر نقطه. پس من یادداشت میکنم اینجا گشتاور خمشی برابر با 25 ضرب در 25,000 ضرب در 20 25,000 ضرب در 20 که مقدارش رو اگر حساب بکنیم می شود 500 کیلو پوند اینچ. 500 کیلو پوند اینچ، 500,000 پوند اینچ. خب این مقدار گشتاور خمشی. حالا بیایم سراغ سطح مقطع. برای اینکه سطح مقطع رو بتونیم گشتاور خمشی رو روش بذاریم همونجوری که می‌بینید این گشتاور خمشی باعث میشه تیر قسمت پایینش کشیده بشه و قسمت بالاش فشرده بشه، یعنی گشتاوری به این شکل داره، قسمت پایینش فشرده میشه و قسمت بالاش کشیده میشه. خب ابتدا بایستی مرکز سطح این مساحت رو پیدا بکنیم. برای اینکه مرکز سطح رو پیدا بکنیم این سطح مقطع رو تبدیلش میکنیم به 3 تا سطح مقطع، 1 2 و 3. سطح مقطع اول بالا، دوم وسط و سوم پایین. 3 تا مستطیل ایجاد میشه، 1 2 3 اسم‌گذاری بکنیم. مرکز سطحش از لحاظ چپ و راست چون متقارن هست مشخصه که کجاست، وسط تیر هست، ولی از لحاظ بالا و پایین مشخص نیست که کجاست. پس بایستی از لحاظ بالا و پایین مرکز سطح رو پیدا بکنیم. من مبدأ مختصات رو اینجا میگیرم وای رو تا بتونم مرکز سطح رو حساب کنم. خب مرکز سطح چجوری حساب میشه؟ رابطه وای بار برای مرکز سطح میشه سیگما آی وای آی تقسیم بر سیگما آی. خب برای تمامی شکل ها این رابطه رو می نویسم. برای شکل شماره 1 یعنی مستطیل بالا مساحتش چقدر هست؟ مساحتش هست 8 ضرب در 1. پس میذارم 8 ضرب در فاصلش تا مبدأ مختصات. خب فاصله مرکز سطح بالایی وسطش هست که از بالا و پایین نیم اینچ خواهد بود تا مبدأ مختصات میشه 1 6 و نیم میشه 7 و نیم اینچ. پس ضرب در 7 و نیم اینچ به اضافه این مال سطح 1. سطح 2 خب سطح 2 مساحتش هست 6 ضرب در 1 اینچ، پس به اضافه 6 ضرب در وای بارش چقدر هست؟ فاصله مرکز سطحش که وسطشه تا مبدأمون که این پایین باشه میشه 3 تا، نصف 6 تا میشه 3 تا و یکی 4. پس
میشه ضرب در 4 به اضافه سطح شماره 3. این پایین مساحتش از 4 ضرب در 1 4 ضرب در 1 رو دیگه نمی نویسم 4 ضرب در فاصله مرکز سطحش که وسطش هست تا مبدأ، یعنی نیم اینچ هم فاصله مرکز سطح پایینی هست. نیم اینچ هم اینجا میذاریم. خب تقسیم بر همه مساحت ها، مساحت بالایی 8، مساحت وسطی 6، مساحت پایینی هم 4 و میتونیم به این وسیله مرکز سطح رو حساب کنیم. مقدار مرکز سطح رو، محل مرکز سطح رو اگه حساب کنیم میشه 4/78. 4/78. این فاصله مرکز سطح تا پایین تیر هست. خب فاصله مرکز سطح تا پایین تیر 4/78 هست. فاصله بالا تا مرکز سطح چقدر هست؟ مرکز سطح همچین نقطه‌ای همچین خطی خواهد بود دیگه. گشتاور ما بایستی اینجا قرارش بدیم. خب فاصله پایین تا مرکز سطح 4/78. فاصله بالا تا مرکز سطح چقدر هست؟ این فاصله رو هم حسابش کنیم، بعداً کاریش داریم. 6 و 1 7 و 1 8. 8 منهای 4/78. پس این مال باتم بود. از باتم برای تاپ هم اگر حساب کنیم میشه 8 منهای 4/78 میشه 3/22. 3/22 اینچ هم فاصله تاپ تا مرکز سطح هست. خب شکل رو تمیزش بکنیم یه مقدار. خب این مال مرکز سطح. ما لازم داریم که مومان اینرسی رو هم حساب کنیم. مومان اینرسی هم بایستی حول خطی که از مرکز سطح میگذره حساب بشه. پس حول این خط من میخوام مومان اینرسی رو حساب کنم. حول این خط که میخوام مومان اینرسی حساب کنم بایستی دوباره 3 تا شکل بالا رو 1 2 و 3 رو مومان اینرسیش رو حول این خط حساب کنیم. خب میام مومان اینرسیش رو حساب میکنم حول مرکز سطح. به چه شکلی؟ مومان اینرسی I مساویه با خب سطح شماره 1 مومان اینرسیش میشه 1/12 8 ضرب در 1. 1/12 8 ضرب در 1 به توان 3. نیاز به انتقال هم دارد چون من مومان اینرسی رو حول خط قرمز رنگ میخواستم ولی الان حول خط مشکی رنگ محاسبه کردم. پس نیاز به انتقال هم داره. از قضیه انتقال محورهای موازی توی استاتیک مومان اینرسی میشود به اضافه مساحت یعنی 8 ضرب در 1 ضرب در فاصله دو تا محور از هم. خب فاصله دو تا محور از هم چقدر هست؟ فاصله مرکز سطح تا تاپ تا بالا بوده 3/22. من الان بایستی نیم اینچ هم ازش کم کنم، نصف 1 اینچ. پس 3/22 منهای با نیم اینچ. پس ضرب در خب 3/22 منهای نیم میشه 2/78. 2/72 به توان 2. پس مساحت مومان اینرسی به اضافه AD2 به اضافه. حالا سطح شماره 2. سطح شماره 2 میشه دوباره 1/12. خب مومان اینرسی رو بایستی حول مرکزش اول حساب کنیم. 1/12 1 ضرب در 6 به توان 3 به اضافه نیاز به انتقال هم دارد. نیاز به انتقال داره تا برسونیمش به خط مشکی. پس میشه به اضافه مساحتش که از 6 ضرب در 1 ضرب در فاصله دو تا محور از هم. خب فاصله دو تا محور از هم رو چجوری حساب کنیم؟ فاصله خط مشکی تا پایین چقدر هست؟ تا پایین میشه یه 3 اینچ، نصف 6 اینچ میشه 3. یه 3 اینچ، یه 1 اینچ میشه 4 اینچ. پس خط مشکی تا پایین 4 اینچ فاصله داره. خط قرمز این 4 اینچ. خط قرمز تا پایین 4/78 فاصله داره. پس فاصله این دوتا از هم میشود 78 پس ضرب در 78 به توان 2. اینم مال سطح شماره 2. و سطح شماره 3 چی؟ برای سطح شماره 3 هم بنویسیم به اضافه 1/12. سطح شماره 3 مومان اینرسی حول مرکزش حساب میشه 1/12 4 ضرب در ارتفاعش به توان 3. نیاز به انتقال هم دارد به اضافه مساحتش 4 ضرب در 1 ضرب در خب فاصله این دوتا از هم چقدر هست؟ فاصله خط مشکی رنگ برای پایین
تا خط قرمز رنگ این فاصله چقدر هست؟ برای اینکه این فاصله رو پیدا کنیم فاصله قرمز رنگ تا پایین 4.78 بوده. این مشکی رنگ تا پایینم نیم اینچ میشه فاصلش، نصف 1 اینچ. پس 4.78 منهای با نیم، 4.78 منهای نیم، 4.78 منهای نیم میشه 4.28. 4.28 به توان 2. اینم مرکز سطح پایین، فاصله محورهای موازی برای سطح پایین. خب اگر این مومان نویسی رو حساب کنیم مقدارش میشه 155 و تقریبا 0.2 اینچ به توان 4. خب حالا میتونیم بیایم و مقدار تنش رو برای بالا و پایین حساب کنیم. خب برای سیگمای تاپ من بنویسم، سیگمای تاپ برای بالا، سیگما برابر با m مقدار گشتاور رو که قبلا داشتیم 500,000 ضرب در تاپ. فاصله تاپ 3.22 بوده ضرب در 3.22 تقسیم بر مومان اینرسی که داریم 155.2. خب مقدار تنش تاپ مقدارش می شود 10⁻38 KSI یا کیلو پوند بر اینچ. برای باتم به چه شکلی هست؟ برای باتم یا برای زیر گشتاور رو داریم 500,000 ضرب در برای باتم فاصله 4.78 بوده 4.78 مومان اینرسی هم که 155.2. مقدار تنش در زیر تیر هم می شود 15.4 KSI. پس تنش رو توی قسمت بالا و قسمت پایین میله به این شکل حساب کرد.